واقعیت رو بخوای شکل کلاهبرداری ها یه چند وقتی که عوض شده. قدیما بود فال قهوه و فال تاروت و رمالی، الان شده سابلیمینال جذب عشق در 3 روز. قانون جذب فوری در 7 روز. تغییر زندگی. کوتاه شدن و بلند شدن قد در 2 روز با گوش کردن به این سابلیمینال. وارد شدن به یک رابطه با عشق حقیقی با گوش کردن با فلان سابلیمینال. آدم‌ها در زندگی همیشه دنبال 3 چیز بودن در طول قرن‌ها: امید، پیدا کردن یک راه میانبر و کنترل اوضاع. قدیما فالگیرا می اومدن از این 3 نقطه ضعف استفاده می‌کردن، به طرف میگفتن که تو فال دارم چیزای خوبی می‌بینم، اما باید صبر کنی. اتفاقات خوبی تو راهه، هر چی که تو دلت هست می‌خوای تو راهه، اما باید صبر بکنی. کلاهبرداری مدرن چی میگه؟ میگه به این فایل‌ها گوش کن، ناخودآگاهت و کائنات کلاً برنامه‌ریزی میشه. فالگیرای قدیم میگفتن شمع روشن کن تا خواستت برآورده بشه زودتر. کلاهبرداری مدرن میگه هدفونتو روشن کن. امروز میخوام ازتون خواهش کنم بیایید و یک کمی عمیق‌تر به مسائل فکر کنیم. آخه ما در دنیای امروز باید یه فرقی با پدر مادرامون، با پدر بزرگا، مادر بزرگامون داشته باشیم. چرا قدیمی‌ها میرفتن دنبال فالگیری؟ اطلاعاتی نداشتن، آگاهی نداشتن. اگر الان یه نفر به ما بگه که مثلا فلانی فالش رو رفته بگیره، شاید بهش بخندیم. خب بگیم ای بابا هنوزم دنبال فالگیریه. قدیما نه اینترنتی بود، نه فضای مجازی بود، نه اینقدر کتاب در اختیار همه واقعا بود، یا دسترسی به کتاب ساده بود. باید میرفتن مثلا فلان کتابخونه راه دور میشستن تا اون چیزی که میخوان رو پیدا کنن. اما الان که دیگه شما خیلی راحت 4 سرچ ساده تو اینترنت، توی گوگل بکنید، تو اینستاگرام بچرخید، فقط بزنید ببینید سابلیمینال حقیقیه یا نه، واقعیه یا نه، براتون جوابشو میاره. آخه دوستان خوب من، مشکل همه ما آدم‌ها در طول تاریخ که ظالمان تاریخ بر ما حکومت می‌کردن ناآگاهی بوده. ستمگرای جبار تاریخ همیشه میگفتن که ملت‌ها رو در ناآگاهی نگه داریم تا بر اونها حکومت کنیم. الان صاحبان اینجور کانال‌ها شدن همون ظالمان قدیم. مردم رو با این خرافات و در این ناآگاهی نگه می‌دارن تا ویدیوهاشون منتشر بشه. شما میاد کلی وقتتون رو میذارید، پولتون رو صرف اینترنتی میکنید که گوش کنید به یک فایلی که اصلا نمیفهمید چی میگه، ولی فکر میکنید که داره یه چیزایی میگه که شما رو در عرض 3 روز به خواستتون میرسونه، یا در عرض 7 روز دیگه زندگیتون کلا متحول میشه. سابلیمینال های الان با فالگیری های اون زمان دقیقاً یکی هستن. اما چرا مغز ما آدم ها هنوزم باور میکنه بعد از سالها در طول تاریخ؟ چرا اون زمان فالگیری رو باور میکردیم الان سابلیمینال رو باور میکنیم؟ دلیلش اینه که مغز ما آدم ها عدم قطعیت رو نمیپذیره. وقتی که آینده برای ما نامشخص و نامفهومه، دنبال یه چیزی مغزمون میگرده که بهش یه چیزی رو اثبات کنه، یه چیزی رو براش روشن کنه، پیش پاش قرار بده. حالا براش فرقی نمیکنه فال باشه یا علم‌نما باشه. سابلیمینال ها، قانون های جذب افراطی و فرکانس ها همشون با هم 2 ویژگی مشترک دارن. ادعای رسوندن سریع شما به خواسته‌ای که دارید، به ثروت، به عشق و هر آرزویی که دارید، و دوم مقصر دونستن خودتون اگر به قضیه نرسیدید، با این دلیل سنگین علمی که حتما به اندازه کافی اعتقاد نداشتید. یعنی میگن همه نتیجه گرفتن، اگه تو نتیجه نگرفتی مشکل در توه، مشکل در این فایلی که ساعتها وقت تو گذاشتی و بهش گوش کردی و هیچی هم نفهمیدی نیست. مشکل تویی که به اندازه کافی باور نداشتی. و واقعیت هم همینه. شما اصلا نیازی ندارید که به سابلیمینال گوش کنید. فالگیرهای قدیم هم نیازی نداشتن که شما اصلا حرفشون رو باور بکنید. اونا موفق میشدن، سابلیمینال ها هم موفق میشن، چون شما در عمق وجودتون باور میکنید یه چیزی هست که شما رو به خواستتون حتما میرسونه. شما اگر که بشینید و به اندازه همون 1 ساعتی که به فایل سابلیمینال نامفهوم گوش میکنید، بشینید یه جا و برای خودتون واقعا از عمق وجودتون فکر کنید که به خواستتون رسیدید، همون چیزی که علم ثابت کرده، از 2 طریق. اول فکر کردن به هر چیزی باعث جذب اون خواسته میشه، نه انقدر سریع، نه در 1 روز و 3 روز و 7 روز.
هرچی که اعتقاد بیشتری داشته باشید خب زودتر میرسید. ولی اینکه دیگه معجزه در 3 روز رخ بده که شما یه دفعه مثلا ثروتمند بشید یا عشق زندگیتون در 7 روز وارد زندگیتون بشه و شما خیلی خوشبخت و خوشحال باشید، نه. اگر شما واقعا به چیزی فکر کنید طبق قانون جذب اتفاق میفته. راه دوم شکرگزاریه. شما با شکرگزاری به خاطر داشتن چیزهایی که میخواید داشته باشید زودتر اونها رو جذب میکنید. این قانون در کائنات وجود داره، بله، غیر قابل انکاره. شکرگزاری باعث رسیدن شما زودتر به خواسته هاتون میشه. تصور کردن خودتون در اون شرایطی که دوست دارید بهش برسید شما رو به خواسته هاتون زودتر میرسونه. ولی باور کنید که نه فالگیرای اون زمان شما رو به خواسته هاتون میرسوندن، نه گوش کردن الان به سابلیمینال های طولانی و نامفهوم و وقت تلف کردن. هیچ کدوم از اونها جوابگوی شما نخواهند بود زمانی که شما به خواستتون نرسید. فقط به شما میگن به اندازه کافی حتما خودت این سابلیمینال رو باور نداشتی. و این دقیقاً همون جایی که کلاهبرداری مدرن میاد هوشمندانه عمل میکنه و توپ رو میندازه تو زمین خودتون. تو خودت نتونستی جذب کنی چون تو به اندازه کافی باور نداشتی. حالا واقعا چقدر عمل میکنن سابلیمینال ها؟ یعنی واقعا اصلا هیچ تاثیر ندارن در زندگی ما. سابلیمینال یعنی یک سری فایل هایی با صداهای خیلی زیر که گوش شما واقعا نمیتونه بشنوه که چی گفته میشه، ولی ذهن میتونه تا یه حدودی پردازشش بکنه. اما باز هم بهتون میگم سابلیمینال ها معجزه نمی کنن. گوش کردن به این فایل ها تغییرات عمیق و شگفت آور و معجزه‌آسایی در زندگی به همراه ندارند. این باور و اعتقاد شماست که باعث اتفاق افتادن میشه. از قدیم گفتن فال بد آورد حال بد، فال خوب آورد حال خوب. شما وقتی به اون چیزی که میخواید فکر میکنید، خودتون رو در اون وضعیت تصور میکنید، بهش میرسید. اون کسی که به شما ادعا میکنه و میگه به فایل من گوش کن تا تو موفق بشی و شما میشین و ساعتها وقتتون رو و انرژیتون رو و پولتون رو صرفش میکنید. و من باور کنید با کامنت های بعضی وقتا مواجه میشم که طرف گذاشته که مثلا خدای شکرت من الان 5 بار این فایل سابلیمینال مثلا 1 ساعت رو گوش کردم. 5 بار 1 ساعت رو گوش کرده، 5 ساعت وقتش رو نشسته گوش کرده با امید رسیدن به خواستش. اصلا لازم نبوده اینقدر وقتشو و انرژیشو و پولشو صرف اینترنت بکنه. اگر همون 5 ساعت رو به صورت ایمان قلبی خودش می نشست و خودش رو در اون خواستش تصور می کرد و از تکنیک تجسم سازی استفاده می کرد یا شکرگزاری می کرد، هر روز زودتر به اون قضیه می رسید. خواهش می کنم یکم آگاه باشیم. ما نسل الان باید یه فرقی با نسل گذشتمون، با پدر و مادرامون، با دهه 20 داشته باشیم. دیگه دهه 80 و 70 و دهه 60 که ما الان باشیم تو دنیای امروز که دیگه نباید بشینیم بریم دنبال فالگیری مدرن. صحبت رو طولانی نکنم. اگر ویدیو امروز رو نمیذاشتم واقعا یه چیزی دیگه اینجا مونده بود، چون احساس کردم که از مردم داره واقعا خیلی کلاهبرداری مدرن میشه. دلم برای همه کسانی که میبینم زیر اینجور فایل ها کامنت میذارن و تشکر میکنن و ساعتها وقتشون و پولشون رو هدر میدن خیلی میسوزه. خواهش میکنم تا میتونیم این قضیه رو اطلاع رسانی کنیم، با بقیه شیر کنیم، بهشون بگیم که اینقدر دستی دستی خودشون رو دست هر کسی نسپارن. اگر زمانی جای شنیدید که قانون جذب قرار برای شما تو 2 روز معجزه کنه و فلان تکنیک اگر انجام بدید 3 روزه به خواستتون میرسید، بدونید که واقعا نه معجزه است نه علمه، فقط داره از علم استفاده میشه، از کلمات قلمبه سلمبه علمی، فرکانس و ارتعاش. این دقیقاً همون فال قهوه است که قبلا آب خوردتون میداده.